فکر کن توی جنگل عمیق و تاریک ایستادی. هوا کمی مه‌آلود و ساکته. فقط صدای خشخش برگ‌ها زیر پات میاد. دلت میخواد ببینی این برگ‌ها مال کدوم درختن و از چه شاخه‌ای پایین ریختن. واسه این سرت رو بالا میگیری، اما هر چقدر که گردنت رو بالاتر میبری هنوز نوک درخت رو نمیبینی. بعد انگار توی لحظه احساس میکنی که توی دنیای دیگه ای. انگار این درخت‌ها از یک سیاره دیگه اومدن. ولی نه، اینجا سیاره زمینه و تو روبروی بلندترین و بزرگترین موجودات زنده‌ای که روی زمین زندگی میکنن ایستادی. اما صبر کن، تو این جنگل فقط ارتفاع مهم نیست. بعضی از این درخت‌ها اونقدر بزرگن که داخلشون یک خونه، یک بار مشروب یا حتی یک کلیسا جا داده میشه. بعضیاشون هم حتی قدیمی‌تر از تمدن‌های انسانی هستن. اما جالبتر این که رشد بعضیاشون هنوز متوقف نشده و بدون اینکه کسی بدونه دقیقاً قراره تا کجا برن هنوز دارن رشد میکنن. من رامتین هستم و اینجا کانال داستان‌های جهان هست، جایی که از رازهای جهان از باستان تا الان رو میشنوید. قبل از اینکه وارد دنیای شگفت‌انگیز درخت‌ها بشیم، حتما ویدیو رو لایک کن و توی کامنت‌ها بگو که تا حالا چه درخت‌های عجیبی رو از نزدیک دیدی. درباره‌شون بهمون توضیح بده. اینکه این درخت‌ها کجان و چه خصوصیاتی دارن. اون وقت شاید بتونیم توضیحات تو رو موضوع یک ویدیوی جذاب دیگه قرار بدیم. اما بلندترین درخت‌های جهان در جنگل‌های ردوود قرار دارن. سکویای ساحلی که بهش میگن کوست ردوودز اینجا رشد میکنن و بلندترین درختای روی زمینن. بلندیشون بین 105 تا 115 متر ارتفاع داره. قطر بعضیاشون هم به 8 متر میرسه. سنشون هم بالای 3000 ساله. این درختها احتمالاً بزرگترین موجود زنده‌ای هستن که تا حالا روی زمین وجود داشته. جالبه که بدونید بذرهای فسیل شده گونه‌های شبیه به ردوود توی قطب جنوب هم پیدا شده. یعنی این درخت‌ها از اولین دایناسورها هم قدیمی‌ترن و یه زمانی تقریباً همه زمین رو پوشونده بودن. درخت سکویای ساحلی میتونه تو جاهای کم نور رشد کنه. به طور دقیق‌تر در آب و هوای ملایم، بارون زیاد و مهی که همیشه هست در منطقه‌ای به اسم کمربند مه رشد میکنن. این درختای غول‌پیکر در برابر آتش هم مقاومن. خیلی وقتا آتش میگیرن ولی دوباره رشد میکنن. توی پوستشون جای سوختگی‌های قدیمی هست. توی تنه‌هاشون غارهای کوچیکی از آتش‌های گذشته باقی مونده. اونقدر بزرگ و پیچیدن که توی شاخه هاشون اکوسیستم های کامل شکل میگیره. گلسرخ‌های وحشی، درختچه‌های یاس، کرم‌های خاکی، سمندرها و حتی درخت‌های دیگه. مثلا روی بعضی از اونها درختای داگلس فر و صنوبر سیتکا رشد میکنن. اگه بخوام به عظمت خود این درخت‌ها هم اشاره کنم، باید بگم که ارتفاع درخت داگلس فر تا 100 متره، خدمتش هم 500 ساله است. درخت صنوبر سیتکا هم نماد ایالت آلاسکاست و تا ارتفاع 96 متری رشد میکنه. حالا با این تفاصیل، وحشتناکترین اتفاقی که توی جنگل‌های ردوود میتونه بیفته اینه که بعد از یک طوفان برفی سنگین درختای این جنگل بیفتن و شاخه‌های شکستشون همه جا تو مسیر ریخته باشه. شاید به طور کلی افتادن درخت و شاخه چیز خیلی عجیبی نباشه، ولی وقتی پای درختای 90 متری به بالا وسط میاد، سقوط این درختها عواقب بزرگی با خودشون دارن و روی محیط زیست منطقه تأثیر شدیدی میذارن. متاسفانه در حال حاضر فقط 4% از چیزی که 200 سال پیش توی جنگل‌های ردوود وجود داشته باقی مونده. چون برعکس چیزی که به نظر میرسه بلندترین درخت بودن یک نعمته، در حقیقت نعمت نیست، نفرینه. چون یه مثال عینی نشون میده که یه موقعی تو این جنگل یک درخت به اسم گرینل کریک جاینت وجود داشته، اما متاسفانه در سال 1926 قطعش کردن، مثل خیلی از درختای دیگه این جنگل. شاید اگه این درخت هنوز سر جاش بود، بزرگترین درخت دنیا محسوب میشد. متاسفانه تهدیدهای انسانی حیات این درختان غول‌پیکر رو هم تحت تاثیر قرار میدن. تو اواسط قرن 19 با هجوم جویندگان طلا به کالیفرنیا، قطع درخت‌ها سرعت گرفت و توی یک قرن بیشتر جنگل‌های قدیمی ردوود توسط شرکت‌های چوببری نابود شد.
در این بین فقط یک گروه کوچیک از فعالای محیط زیست تونستن جلوی از بین رفتن کاملشون رو بگیرن. البته سال 1918 یک گروه از خیرین ثروتمند انجمن نجات ردوودها که بهش میگفتن Save the Redwoods League رو راه انداختن و 170,000 هکتار جنگل رو صرفاً با هدف محافظت از درختها خریدن. اما سال 1963 مدیر نشنال جیوگرافیک پیشنهاد داد که این جنگل باید یه پارک ملی بشه و چند سال بعد پارک ملی ردوود تأسیس شد. حالا یه داستان جالب اما غم انگیزی که درباره این جنگل وجود داره مربوط به تهدیدهای اینترنتی میشه. میدونیم که اینترنت دنیا رو خیلی کوچیک کرده، اما وقتی تو سال 2015 یک وبسایت ناشناس مختصات این درختای خاص رو لو داد، خیلی سریع عکس‌ها، لوکیشن GPS و مسیرهای دسترسی این غول‌های زمینی پخش شد و یک تب طلای جدید برای بازدید از این درختای خاص راه افتاد. بنابراین به طبیعت منطقه آسیب شدیدی وارد شد. مسیرهای بکر جنگل پر از رد پا شد. گیاهای حساس زیر درختها از بین رفت. زباله و حتی فضولات انسانی اطراف این درختها پیدا شد. در نهایت پارک ملی ردوود مجبور شد کل منطقه را ببنده و ورود بهش رو تا $5,000 جریمه و حتی 6 ماه زندان تعیین کنه. از اونجایی که درختها با سرعت‌های مختلفی رشد می‌کنن، الان ممکنه جایگاه بلندترین درخت جهان عوض شده باشه. اما دیگه کسی قرار نیست رکورد اون رو اعلام کنه. چون تجربه نشون داده که محافظان محیط زیست باید هر طوری که شده این درختها رو از مردم پنهون کنن. حتی اگه این محافظت به قیمت وانمود کردن به اینکه اصلاً چنین درختهایی وجود ندارن باشه. البته من به شخص مشکلی با این ندارم که ندونم کدوم درخت بلندترین درخته. برای من همین کافیه که بدونم یک درخت خاص یه جایی بالای سرت آروم و بی صدا داره به رشدش ادامه میده و هیچ کس قرار نیست به زندگی صدمه‌ای بزنه. درخت بعدی درخت هایپریون هست که بذارید بهش بگیم غول بی پایان. اگه فکر میکنی برج‌ها و آسمان خراش‌ها بلندترین چیزهایی هستن که انسان تا به حال به چشمش دیده، سخت اشتباه میکنی، چون لازمه تو رو با درخت هایپریون آشنا کنم. این درخت که تو جنگل‌های پارک ملی ردوود در کالیفرنیا پیدا میشه، بلندترین درخت ثبت شده جهانه و نشنال جیوگرافیک دربارش نوشته این درخت اورست همه موجودات زنده جهانه. حالا با چه ارتفاعی؟ خب اونقدر بلند که وقتی از پایین درخت به بالاش نگاه میکنی نوک درخت رو نمیتونی ببینی. یعنی به طور دقیق تر یه چیزی حدود 116 متر که این یعنی تقریباً اندازه یک ساختمون 38 طبقه. اما نکته عجیب اینه که این درخت همچنان هم داره رشد میکنه و هر سال حدود 4 سانتی متر به ارتفاعش اضافه میشه. دانشمندا حدس میزنن که هایپریون هنوز به بالاترین حد خودش نرسیده و ممکنه توی سالهای آینده حتی رکورد خودش رو هم بشکنه. البته شاید این موضوع عجیب باشه، اما بعضی دانشمندا معتقدن که هنوز درختای ناشناخته‌ای وجود دارن که حتی ممکنه از هایپریون هم بلندتر باشن. پس چرا حرفی ازشون نیست؟ چون بعضی از این درختای عظیم توی مناطقی قرار دارن که به سختی قابل دسترس هستن، مثل اعماق جنگل‌های بارانی آمازون یا بعضی جزایر ناشناخته. اما وقتی از بزرگترین درخت دنیا حرف میزنیم منظورمون فقط ارتفاع نیست بلکه حجمه. جنرال شرمن یک درخت سکویای غول‌پیکره، درختی که به طور طبیعی فقط در سواحل غربی ایالات متحده رشد میکنه. این درخت هم توی پارک ملی سکویا در کالیفرنیا زندگی میکنه. جنرال شرمن نه تنها 85 متر ارتفاع داره بلکه حجمش هم حدود 1487 متر مکعب تخمین زده شده. همونطور که دارین میبینین بزرگتر از یک ساختمان چند طبقه به نظر میرسه و جالبتر این که این درخت چیزی حدود 2300 تا 2700 سال قدمت داره. یعنی وقتی امپراتوری روم تازه داشت شکل میگرفت این درخت داشته رشد میکرده. قبلا توی ویدیو کامل درباره این درخت کلی حرف زدیم و به اطلاعات جالب اشاره کردیم.
پیشنهاد میکنم حتما اون ویدیو رو ببینی. خب میریم سراغ درخت بنین یا درخت انجیر معابد. درختی که خودش شبیه یه جنگل شد. اگه به هند سفر کنی ممکنه یک درخت ببینی که به اندازه یک شهر کوچیک گسترده شده. در واقع درخت بنین بزرگ در هند یکی از عجیبترین درخت‌های دنیاست، چون به جای اینکه فقط یک تنه داشته باشه صدها شاخه داره که هر کدومشون مثل یک درخت مستقل به نظر میان. به علاوه این درخت در مناطق گرم و نیمه خشک هند شکوفا میشه و به عنوان درختی مقدس و نماد طول عمر و پایداری شناخته میشه. جالبه بدونی که این درخت بزرگترین تاج درختی جهان رو داره. در واقع مستندات حاکی از اینه تاج این درخت اونقدر بزرگه که مساحتش حدود 19,000 متر مربع تخمین زده شده. یعنی تقریباً اندازه 7 استخر شنای المپیک. در سال 1989 هم اسم درخت بنین برای اولین بار در کتاب گینس به عنوان درختی 550 ساله ثبت شد که بزرگترین طول محیط درختی رو داره. مسلماً هم تلاش‌های اداره جنگلداری محلی برای آبیاری این درخت و به ویژه رسیدگی به ریشه‌های جوان اون در این وسعت نقش مهمی داشته. میریم سراغ این درخت، باوباب. این درخت بومی و نماد قاره آفریقاست که بلندیش به 50 متر میرسه. همونطور که میبینین این درخت شکل عجیبی داره و تنه ضخیمش میتونه تا 11 متر عرض داشته باشه. به علاوه در برابر آتیش هم مقاومه و در واقع درخت‌های باوباب به عنوان درخت‌های با قدرت‌های محافظتی افسانه‌ای شناخته میشن. داخل تنه این درخت هم اغلب یک حفره توخالی وجود داره که به عنوان سرپناه برای حیوانات و حتی انسان‌ها ازش استفاده میشه. جالبه بدونین که انسان‌ها از تنه توخالی این درخت به عنوان انبار، استبل و حتی بار مشروب هم استفاده کردن. بله، یک بار واقعی توی تنه این درخت ساخته شده که مردم میرفتن اونجا نوشیدنی میخوردن. خدمت این درخت هم به بیش از 2000 سال میرسه. اما بریم سراغ درخت بعدی که ما بهش بگیم درخت فرمانده، اما اسمش از درخت سنچورین. این درخت در منطقه جنوبی جنگل‌های تاسمانیا در استرالیا در بین بلندترین درختان اوکالیپتوس جهان قرار داره. ارتفاعش هم نزدیک به 100 متر میرسه و قطر تنش هم حدود 4 متره. همچنین دارای چند تا رکورد جهانیه، مثل بلندترین درخت گلدار و بلندترین درخت سنگچوب. اما نکته جالب اینه که درخت سنتورین نامزد خوششانس‌ترین درخت جهان هم شده، چون از آتش سوزی عظیم سال 2019 که خیلی از درختای اطراف رو از بین برد جون سالم به در برد. این درخت تو سال 2008 کشف شد و ازش به اسمهایی مثل غول سپید یا درخت غول پیکر تاسمانی یاد میشه. میریم سراغ این درخت که درخت بارانساز هم بهش میگن، درخت مانکی پاد. این درخت که در آمریکای مرکزی رشد میکنه به دلیل سایه وسیع شهرت داره. تاج این درخت میتونه به قطر 60 متر برسه و از چوبش برای ساخت کاردستی ها و ظروف استفاده میشه. به علاوه درخت مانکی پاد میوه‌های چسبنده‌ای داره که برای تغذیه گاوها در آمریکای مرکزی ازش استفاده میکنن. خب میریم به نیوزلند و درخت کری. درختان کری در جنگل‌های کری نیوزلند که یکی از قدیمی‌ترین جنگل‌های دنیاست قرار دارن. بزرگترین درخت کری نیوزلند 50 متر ارتفاع داره و دور تنه رو حدود 14 متر میپوشونه. اسم این درخت از ماوی به معنی پادشاه جنگل و تخمین زده میشه که 2500 سال عمر داشته باشه. جالبه که بدونین از چوب این درخت‌ها برای ساخت قایق، کنده‌کاری و ساخت خانه استفاده میشه. از شیره این درخت هم برای روشن کردن آتیش استفاده میشه. بنابراین با ورود مهاجران اروپایی در قرن‌های 17 و 18 این جنگل‌های عظیم به شدت از بین رفتن. خب میریم سراغ بامبوی غول‌پیکر یا جاینت بمبو. بامبو دندروکلمس یک نوع از بامبوی استوایی غول‌آسایه که 29 گونه داره و بیشتر در چین و آسیای جنوب شرقی پیدا میشه. این بامبوها ارتفاعی بیش از 46 متر دارن.
به طور کلی بامبوها در فصل بهار رشد میکنن و در تابستون و پاییز برگ‌های جدید میزنن. نکته جالب اینه که ساقه‌های قدیمی دیگه بلند نمیشن، بلکه هر سال فقط برگ‌های جدیدی میزنن. از این بامبوها استفاده‌های زیادی میکنن، مثلا در ساختمان‌سازی، لوله کشی آب، تولید کاغذ، مبلمان و خیلی چیزای دیگه کاربرد دارن. میریم سراغ شوالیه سفید یا وایت نایت. این درخت که ارتفاعش به 90 متر میرسه، یکی از آخرین نمونه‌های درخت نعنای سفید فوق‌العاده بزرگه. این درخت‌ها در جنگل‌های شمال شرقی تسمانیا، خصوصاً در نزدیکی شرق لانسستن زیاده. گفته میشه این درخت‌ها بیش از 300 ساله که در اینجا رشد میکنن. خب میریم سراغ درخت یلو مرانتی. این درخت در دره دانوم در مالزی پیدا میشه و به عنوان یکی از بلندترین درخت‌ها با ارتفاع تقریبی 95 متر شناخته میشه. این درخت زمانی بلندترین درخت مالزی بود، اما به دلیل قطع بی‌رویه توسط صنعت نخل روغنی تعداد اونها کاهش شدیدی پیدا کرد و حالا به عنوان گونه‌ای در معرض خطر در لیست سرخ اتحادیه بین‌المللی حفاظت از طبیعت قرار داره. تحقیقات نشون دادن که 50 تا 100 سال زمان برای بازسازی این جنگل‌ها نیازه. خب میریم سراغ درخت صنوبر پانداروسا. این درخت که در ایالت اورگن در آمریکا واقع شده تا ارتفاع بیش از 60 متر رشد میکنه و تنه‌های بسیار بزرگی به قطر 3 تا 4 متر داره. این صنوبر به خاطر چوب سنگین و محکم و مقاوم خودش معروفه و در صنعت چوببری جنوب غرب آمریکا به شدت ازش استفاده میشه. خب میریم سراغ بلوط تاسمانی یا بلوط استرالیایی که اسمش هست براون تاپ استرینگی بارک. این درخت هم در تسمانیا یافت میشه و به دلیل تولید کاغذ و روغن اوکالیپتوس مشهوره. این درخت میتونه تا ارتفاع 100 متر رشد کنه و قطرش هم به 3 متر برسه. متاسفانه این درخت در معرض خطر قطع شدن قرار داره، اما قوانین حفاظت از طبیعت در این منطقه موجب حفظ بعضی از بزرگترین درختان این گونه شده. و در نهایت میایم سراغ درختان هوپئون نیوتنز که در پارک ملی تووا هیلز در جزیره بورنیو قرار داره و یک گونه بزرگ از درختان جنگل‌های بارانیه که به ارتفاع 82 متر میرسه. از چوب‌ها و الوارهای این درخت هم در صنعت استفاده میشه. خب تو الان 15 درخت رو با هم دیگه بررسی کردیم. حالا نوبت توه. به هم بگو کدوم یک از این درخت‌ها از همه واسط عجیب‌تر بودن. اما اگه نظر منو بخوای یکم انتخاب سخته، اما میتونم بگم ردوودهای ساحلی برام خاص‌تر بودن، چون که بلندترین موجودات زنده زمینن و توی مه و بارون زندگی میکنن و توی شاخه‌هاشون یه اکوسیستم کامل شکل گرفته. این باعث میشه که یه حس جادویی و باور نکردنی داشته باشه. اما دوست دارم نظر تو رو هم بدونم. البته اگه تو محیط اطرافت هم درخت بلندی پیدا میشه حتما تو کامنت ها بهمون معرفیش کن. اما این درخت ها فقط گیاه نیستن، بلکه شاهدهای زنده تاریخ زمینن. بعضی هاشون هزاران سال پیش هم تو این دنیا بودن، زمانی که حتی انسان ها هم وجود نداشتن. این درخت‌ها با ما یادآوری میکنن که طبیعت چقدر شگفت‌انگیزه و چقدر ارزش داره که ازش محافظت کنیم. پس دفعه بعد که کنار یک درخت ایستادی یک لحظه فکر کن. شاید اون درخت صدها یا حتی هزاران سال داستان برای تعریف کردن داشته باشه.